آه، ما ما هر روز که همین موضوع مطرح میشه بسیار خوب تعلیم یافته تحصیل یافته جوانه ما در این موضوع کنتامینیتد اما بدترین بند مانده دیپلمات ما بند مانده دکتر ما بند مانده بیاین که همین موضوع را یک طرفه کنیم همون گپی ما تکراریم شد یک طرفه چطور میشه سیاسیون ما باید امر سیاسیون غیر پشتونه بشینه و این کار باید شما کنین چرا باید شما این کار بکنین حق اولیت شما باید باشه از خاطر از ما پاور داریم قدرت ما گرفتیم امیالی فعلا که گپ میزنیم هر کس که در قدرت سو نمیخواه که موضوع را دست بزنه ما خو بگو میلیسیم های که میلیس چون ما ساعت ما تیر است رئیس جمهور هستیم کارای خود کرده میریم بر شما میگیم میلیسیم یک دو سه نفر تن مامور بسازیم بعضم صلاحیت نمیتیم باید امی مردمی کار را نکنن بعد از این خب میفهم امرالله خان صالح رو میگم تو خو ماوین اول بودی چرا این کار نکردی میگه من صلاحیت نداشتم خود تو وزیر داخله چرا این کار نمیکردی میگه من صلاحیت نداشتم خب بر پدر امی صلاحیت نالت که صلاحیت نداری خب برو استعفا کو بگو با تمام مردم میتن که بیادر من صلاحیت ندارم مولی واریجا شیشتیم این مردم مرا سو استفاده میکنن بیاین بخیزین که بخیزین خود چی میشه یک جنگ میشه خود جنگ خود بیازو میکنی که جنگ میکنی پیش از این که خوب سی تیکه تیکه و پرچه پرچه شوی طالب بیا سرتن 10 سال 15 سال حکومت کنه پیسې ته بگیره جایداد ته بگیره خوب تو رو زی بسازه بعد از تو جنگ میکنی از گشنگی میموری در وقت مقاومت خب ما خبر دارم در وقت جوان بچه بودم در مقاومت اگر امریکا نمی آمد تور با قرآن مقاومت نان داشتن در وقتی که مقاومت میکرد خب ما شما خبر داریم بیچاره اینقدر ضعیف شده بود که نان نداشت مرمی نداشت دیگه چیز نداشت نه که یک تمثیل میکرد که ما مقاومت بکنیم به خاطر چی به خاطر همی که شما نمیخواستین که در جنجال خود در وقتی که زور داشتین در وقت خود بگن که بیادر این موضوع رو ما یک طرفه میکنیم امیالی اگر 5 سال دیگه طالب بیایه شما نان خوردن ندارین در افغانستان نان خوردن ندارین تیل ندارین دیگه چیز شما جنگ نمیتونین که دو وقت جنگ بکنین بخاطر در وقت جمهوریت باید کار میکردین که وزارت داخله داشتین پاور داشتین همین موضوع یک طرفه میکردین که بیادر ما این را قبول نداریم مشکل ایجا هستن که با مغیر پشتونه یا پیسه به دستش بیا یا قدرت به دستش بیا تمامش خواہ میکنه با مکتوبه خود نوشته میکنه شعر و شاعری خود میکنه پیسه خود در جیب میندازه خوش هستن موقتا چرا شما خوش میشین اگر راستی این موضوعاتی که شما در سرش بحث میکنین و این برتان یک مشکل است موضوع را باید از بنیاد حل کنین خب اگر از بنیاد حل میکنین این کار نویسنده و در تلویزیون و سپیسا نیست آیا میتونین برادرای ازاره میتونه که امی گپاره که شما میزنین سر خلیلی گپ بزنن برادرای تاجک میتونه که سر احمد مسعود و صلاح الدین خان و هم دیگرای شانمی گپ بزنه قبول کنه سر جنرال صاحب دوستم و دیگه مردم می گپ قبول کنه یا سنو اگر میتونین ما برتان میگم به صفت پشتون کار بکنین اگر جنگ میشنه بکنین خدا کنین در افغانستان بی اتفاقی شوه جنگ شوه طالب باشه نباشه اگر نمیتونین شما هم بشینین در خانه می که نی قماندانی تانی کار میکنه نی سیاستمداری تانی کار میکنه بس با شما ما مردم گوش نمیکنیم ما میگم برین وقتا ضایع میشه و اگر سبای حکومت میای جمهوریت میای خب ما بر ما میگه به پشتونا سیاسیون به تاجیکا برش میگه فیضان وظیفه نتین چونی فاشیست است مردم ما برش میگه دکتر سباریز وظیفه نتین این فاشیست است ما خودتان در او تیکه تیکه میشیم من در جمهوریت دیگه جای ندارم خودتم در جمهوریت جای نداری این ما را سودا میکنه پشتونای ما سیاسیون پشتونای ما را سودا میکنه و سیاست مداره شما را قربانی میکنه در موجه میگه تو برو که تو فیضان اجازه نمیتی ما راگذر اجازه نمیتیم راگذر میره پشت کار خب کدام جای چوکیداری خود بکنه فیضانم چوکیداری کنه مگر در آخر سیاست مدار یک رئیس جمهورش دیگهش معاون است یک وزیرش دیگهش معین است قرار ما بین خود جور می اینطور نمیشه ما خوی کار شروع کردیم من اشرف غنی را ماندیم نه کرزی را میمانم نه گلبدین میمانم نه ایبت الله را میمانم هر کدامش که گیریم بیا هم داوش میزنم هم جنگ میکنم برش میگم که ما این را قبول ندارم یا در افغانستان قدرت امره ما پشتونا باشه واضح گفتم میرم تو را قبول ندارم که امرایشان گپ بزنی مگر شما این کار نمیکنی یک نفر بر من نشان بتین که سر سیاسیون خود شما همی تو دان کرده باشین و برش گفته باشین که بیادر تو چی میکنی خودت سیاست میکنی و سر ما جنگ میکنی
چرا ما تنها جنگ کنم در جبهه هم میتور است بچه بیچاره رو میبری اوجه سرش میکشی تو باز میاری که در تیبل باز گپ خوب باشه عطر خود میزنی اما میری قراششتی چی میکنم ما والا سیاست میکنم اگر سیاسیونتان از سیاست کشیده میتانین از ما خو کشیده شده اینه اگر طالبا شما میگین که پشتون است و بیا از پشتون است اما برتان لندغر داریم نام شما بعد از که لندغر هستین تمامی لندغر ما داریم ما لندغر خودت برتانی لا دادیم برت میگه که بیادر بیا زورتان زور د کمرت جنگ مرتان میکنم این میکنم د سیاست مدارتان نمیمانم ایره نمیمانم ام جنگی دارم ام لندغر داریم امی دارم برات میگه شما بغیر از شما که میگه میزنین که افغان قبول نداریم و بیرق قبول نداریم تمام تن 50 نفر هستین و تمام معلوم هستن اگه دختر هستن اگه مرد است ماشکار پیدرام هستن منصور هستن شما یک 5 نفر 6 نفر اینجا ششتین همین حالی چرا این کار میکنین منظور مازی هستن اگر راستی میگن ما برتان به صفت پشتون میگم این ریکارد بشه ما در افغانستان اگر یک نفر بر ما گوش کنه ما قدرت دیگه امره شما تقسیم نمی کنم همین گپ من ریکارد میشه و شما دوباره هم ریکارد کنین و این گپ من نیست این گپ تمام پشتون است ما دیگه امره غیر پشتون قدرت را مثل شلغم واری شریک نمی سازیم یا ما و شما باید گپ بزنیم در مابین خود که بیادر اینی قدرت چطور تقسیم شوه انتخابات شوه ای شوه آن شوه یا جنگ شوه انتخاب در دست شماست ای که شما را هر روز ما عملی برد نشان میتون شما میگین باش چی میشه نظری برد نشان میتون باش چی میشه دیگه چطور برد نشان بتیم خو این افغانستان از پیشتن گرفتیم نمیمانیم نه دخترتان به مکتب میمانیم نه تو رو وظیفه میتم عالم با امریکا میگین امریکا اما شمول حکومت بر ما جور کو تاکه امریکا برتان اما شمول حکومت جور کنه خلیزات بر گفته میره که بیادر برو جور شو یا جنگ کو سر به خلیزات تمام تان داو میزنین هم ماوری برت میگه برت از کار برت میگه که برین یا جنگ کنین یا امرشان جور بیاین نه جنگ میکنین نه جور میاین حالی ما سرتان چی کنم چی وقت امریکا این دفعه باز بیه هنا تمام تان خوش هستیم که امریکا اعلان کرده پمپیو چی پمپیو خو نیستم بل روبیو چی بالا هستن که ما بونتی میتونم که کس بر مای مردم بکشه خو امروزی کار کرد سبا چی میکنی دیگه سبا 5 سال بعد چی میکنی 100 سال بعد چی میکنی ای گپی امریکا نیستن بیادر نی ای گپی پنجاب است نی ای گپی هندوستان است ای گپی پشتون و تاجک است ما پشتون و تو تاجک انتخاب در دست خودت جنگ میکنی با قرآن برد قسم میخوریم که من عمل چینی قار نیستم ایرا بیخی نرمال برد میگم جنگ میکنی یا امرم جور میایی اگر جور میایی بر ما پروپوزل تبتی چطور جور میایی ای که تو میگی ما افغانستان قبول نمیکنم ما ایرا قبول نمیکنم اگر ایرا مرا میترسانی هر چی میکنیم برد گوشم نمیکنم تو گوی افغانستان قبول نمیکنی ما برد میگم برای از افغانستان قبول نمیکنی تو باید چی کنی تو باید جنگ کنی دیگه یا افغانستان قبول میکنی یا جنگ میکنی حالی جنگ که کس میکنه از کسی اجازه نمیگیره طالب از کی اجازه گرفت که ما جنگ میکنیم شما چرا از ما اجازه میگیرین که جنگ کنیم نکنیم ما افغانستان گرفتیم از پیشتان دیگه روز باز میگیریم تو باید پس افغانستان از ما بگیری برازا نمیتم جنگ میکنی خب کی برد میگه که جنگ نکو ما اجازه گرفتیم از تو که جنگ میکنیم از هیچ کسی اجازه نگرفتیم بازم ما تکرار نگاه زدیم که اول شما پشتون و غیر پشتون میگین شما خب برین در مابین خود یک دفعه یک جلسه کنین که بین خود دیروز مارشال دوستم گفتن که ما دیگه شما را قبول نداریم برو برشان گوسپان ببرین که بیاداری گپ نزن ما در مقابل پشتون ایستاد هستیم تو امرای هستی برو استاد خلیلی تو پرسان کو کی میگه برید ما استاد خلیلی رو دیدیم ما میگم ما امرای تاجک نمیرم اینا ما اینجا سپیسی ما ریکارد میشه نمیرم رایشان خب برو برشان با برادرای هزاره بگو یادر چرا امرای من نمیری با ازبک و ترکمن برو بگو چرا امرای من نمیری که امرای پشتون میری و امرای من نمیری امیگا پاسن شما خود بازی میتین خودتان بازی نتین پشتونا را از خود ناق به ناق هم پشتون